دارم کندوامو بررسی میکنم و دارم میبینم من هنوز شهدی توی منطقم نیومده، چون هنوز گرد گلی وارد کندو نشده و بررسی که میکنم میبینم شهد هنوز نرسیده و باید تغذیه رو بهش بدم و زنبور رو شروع کنم برای استارت بهارم. و الان هم که هوا خیلی عالیه، خیلی خوبه و دیگه بادم نیست که اذیت بکنه ویدیو گرفتنمو. امیدوارم از این ویدیوهایی که دارم میسازم براتون لذت ببرید، استفاده رو ببرید. اگر حتما سوالی دارید و میخواید ویدیویی براتون بسازم توی کامنت ها برام بنویسید که من ویدیو رو براتون بسازم. الان فکر میکنم داره بارون میگیره، چون زنبور همشون برگشتن توی کندو، کمتر شدن. تا ویدیوی بعدی، خداحافظ.